يا خادم العطر شرف حفلنا يا خادم العطر. كل نفس مني صار يشرفني، كل نفس مني صار يشرفني، من صدري تعالى يمدح طه واله، وانت يل تسمع للأجر تجمع. قربون کبوترات یه نگاهیم بکن به زیر پات. من اومدم پیش تو زانو زدم، خودمم خوب میدونم چقدر بدم. خبر دارم از همه دل میبری، دلای شکسته رو خوب میخری. قرارمی صاحب اختیارمی، واسه من همین بس کنارمی. میخوام بگم که تویی پناه من، کرمت بیشتر از گناه من. بذار تا یک دل سیر نگات کنم، اومدم از ته دل صدات کنم.